برای اکثر فعالان بازار سرمایه برگه‌های تشخیص مالیاتی برای سال 1399 صادر شده. بریم با همدیگه توضیحاتی در این خصوص داشته باشیم. سلام و عرض ادب، من مهدی مقدسی هستم. با همکاری بدر رایان این ویدیو رو آماده میکنم برای فعالان بازار سرمایه. خب، سازمان امور مالیاتی برای رسیدگی به اظهارنامه‌های مالیاتی 1 سال زمان داره. یعنی برای فرض بکنید سال 1403 ما اظهارنامه رو در 1404 تیر ماه ارائه میدیم. حالا فراموش کنید بعضی موقع به خاطر جنگ تمدید میشه. مهلت رسیدگی سازمان امور مالیاتی میشه تا تیر ماه 1405. این روالیه که ما بیایم و اظهارنامه بدیم. منتها خب کسایی که در بازار سرمایه کار میکنن کارشون خرید فروش سهامه و عملا فعالیت اقتصادی ندارن که بخوان اظهارنامه مالیاتی ارائه بدن. در زمانی که اظهارنامه مالیاتی ارائه نشود، مهلت رسیدگی سازمان امور مالیاتی می شود 5 سال. 5 سال، خب 1 سال هم مهلت اظهارنامه‌شه، میشه 6 سال. برای همین الان که سال 1405 هستیم میتونه اطلاعات تراکنش های سال 1399 رو مورد رسیدگی قرار بده. و مورد رسیدگی قرار دادنش هم به این شکله که گردش اسمشو بذارم واریز بانک های ما رو مورد ارزیابی قرار میده. آیا همه رو رسیدگی میکنه؟ نه، نمیرسه همه رو رسیدگی بکنه. الان تقریبا یه آستانه 5 میلیارد تومان واریز در اون حلقه رسیدگی قرار میگیره. به غیر از اون فعلا هنوز وارد رسیدگی نشده. میاد گردش بانک ها رو در نظر میگیره. خودشون یه سری کد دارن. شما زمانی که میخوای ساتنا بزنی، پایا بزنی، یک شرحی انتخاب میکنی. این حقوق، این حساب به حساب خودمه، این قرض، این وامه. میاد یه سری موارد رو جدا میکنه. مثلا سود سپرده بانکی رو جدا میکنه. خودش تشخیص میده که اینا معافن. در یه سالها مشمول بوده ها، اون بحثش جداست. اگر واریز حقوقی به حساب شما بوده باشه جدا میکنه. حساب به حسابهای خودتون رو جدا میکنه. اینا رو در و زیر 15 میلیون تومان ها. مابقی رو برای شما یک فرم صادر شده به اسم فرم اظهارنامه برآوردی. یعنی شما به عنوان یک فعال بازار سرمایه، کار اولی که انجام میدی بعد از اینکه برگ تشخیصت صادر شد در سایت دیدیش، اون بالا نوشته کدوم امور مالیاتی برای شما صادر کرده. اگر تهرانیت امکان داره شمال تهران کشیده باشه، سمت خیابون صنایع کشیده باشه، مرکز، شرق. پس اون بالای برگ تشخیص نوشته کدوم امور مالیاتی این برگه رو برای شما صادر کرده. هر کدوم کد دارن. یه کد 4 رقمی، معمولا اداره مالیاتی، فرض بکنید 3045. شما باید مراجعه بکنید، یا خودتون یا وکیلتون. یعنی اینکه یک شخصی رو همینجوری بفرسته شاید باش همکاری نکنن. یا خودتون یا وکیلتون یا افراد درجه 1 خانواده‌تون. داداشم قبول میکنن، خواهر رو قبول میکنن. مراجعه میکنید و میگید که فرم اظهارنامه برآوردی رو به من بده. بعضی موقع در سایت هم میتونید ببینیدش. اگر در سایت نمیتونستید مراجعه میکنید، به شما میده عکس بگیرید. عکس میگیرید، توی اون فرم نوشته شما گردش بانکیت چقدر بوده؟ آیا رمز ارز داشتی؟ آیا دلار داشتی؟ آیا اطلاعات سکه داشتی؟ و الی آخر. پس شما به تفکیک اینا اول اطلاعات و کار اولی که انجام میدی مطابقت میدی با گردش بانکیت. معمولا درسته. در مواردی بعضی جابجایی یا دوبل اومده، حذفش میکنید و طبق هر کدوم از اینا شما قراره بیایید و لایحه اعتراضیتون رو وارد بکنید. این کلیتش در ارتباط با برگ تشخیصی که صادر میشه. در ویدیوی بعدی میام چند نمونه از مواردی که صادر شده و به راحتی قابلیت دفاع داره رو خدمت شما میگم. ممنونم از توجه شما. با ما باشید.